احسن العمل 7 صفت دارد. عمل انسان احسن العمل نمی شود مگر این که 7 صفت داشته باشد. اخلاص، خدا نگاهی به غیر احسن العمل نمی کند، حتما باید احسن العمل باشد تا خدا بهش نگاه بکند، تا الله بهش نظر بکنه، وگرنه نگاه نمی کند. اولین صفت احسن العمل اخلاص. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. اخلاص برای چیه؟ برای ربانی ساختن عمل، از نمایش و همایش و ریا و خودبینی و خودخواهی و تکبر در آوردن و صفت تواضع و ربانی به عمل دادن. و تا عمل ربانی نباشد برکت تولید نمی شود. یک شبی از شبها از مراسم بر می گشتم به بندر عباس، دوباره پشت یک تریلی دیدم 2 جمله زیبا. تو این 16 سالی که من از بیرون برگشتم تو ایران دارم میچرخم، 2 جمله زیبا ساعت 1 نصف شب پشت همین ماشین های بزرگ دیدم. یکی از شبها بر میگشتم نوشته بود رو همین شلگیر ماشین: دوست بدار شاید فردایی نباشد. یکی از شبها بر میگشتم نوشته بود که ای کاش چهره ها دلها بودن. ای کاش چهره ها دلها بودن، یا ببخشید ای کاش دلها چهره ها بودن. این صحیحشه. کاش که دلها هم مثل چهره ها میتونستیم ببینیم که چطوریه. به اون سلام میکنه، لبخند میزنه، تو دلش خدا میدونه چیه. اخلاص یعنی چهره و دل رو یک نواخت کردن و انسان رو از نفاق و ریا دور کردن و ذم و مدح رو یک نواخت کردن. چه تعریفش بکنن مغرور نمیشه، چه تنقیصش بکنن و تحقیرش بکنن بازم همونه. اولین صفت احسن العمل اخلاصه. دومین صفت احسن العمل علمه. اعمال ما باید اخلاص داشته باشه و اعمال ما باید علم داشته باشه. علم برای چه چیز عمل لازمه؟ برای عالمانه کردن عمل. اگر علم نباشد عمل ما جاهلانه است و جهل در عمل تاریکی تولید می کند. این همه بدعتی که به وجود آمده نمیتونیم جمعش بکنیم. الان از هر طرف نگاه بکنید بدعت وارد شده. ترکتکم علی المحجة البیضاء لیلها کنهارها لا یزیغ عنها الا هالک الیوم اکملت لکم دینکم. دین کامل شده، نیاز به بدعت نداره، سلیقه شخصی لازم نیست. زمانی که ما اعمالمان را عالمانه بکنیم از بدعت و جهل نجات پیدا کردیم. چیزهای ساختگی از پیش خودمان دیگه درست نمی کنیم، به دین بچسبانیم. امام مالک رحمت الله علیه میفرمایند حدیث در مدینه 1 وجبه، همین حدیث میره تا خراسان برمیگرده 1 متر میشه. هر کسی یه چیزی بهش میچسبونه. از خودمون درست نکنیم، بر بگردیم به کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و علم و عمل، ببخشید، و علم 2 قسمت است. جناب مهندس فروزنده اگه اشتباه نکنم، فروزش خیلی خوشم آمد از صحبتهاش. این تفکر اسلامی بیان کرد. اسلام 3 قسمته، پس 3 تخصص میخوایم. یکی بدن متخصص برای بدنمون میخوایم، یکی فکر متخصص برای فکرمون میخوایم، یکی روح متخصص برای روحمون میخوایم. 3 پزشک میخوایم. یک کنگره ملی پژوهش مبتنی بر جامعه بود در اردبیل 1 ماه پیش. بیش از 300 کارشناس از داخل و بیرون آمده بودن. نمایندگان ایرانیان مقیم آمریکا هم آمده بود. یه نیم ساعتی صحبت کرد. این آقا میگفت فقط در آمریکا بیش از 6000 متفکر ایرانی وجود داره که همشون در پست‌های بالای علمی و کارشناسی هستن و در
اساتید دانشگاه هستن، پزشکان هستن، متخصصین هستن و میگفت دولت غرب و آمریکا و اروپا بهترین مهاجرینی که دوست می‌دارن ایرانی ها هستن، چون همشون مراکز علمی بزرگ اروپا و غرب رو میچرخونن. امروز اگر که صحبت از عولمه و جهانی شدن هست، چون آمریکا و غرب متفکرین مصر و ایران و جهان اسلام رو همه جمع کرده تو خودش. و این دوستمون میگفت که اگر زمینه فراهم بشه حتی نظر اقتصادی که این مهاجرینی که در غرب اروپا هستن سالی 1 ماه بیان کشورشون، هر کدوم $10,000 بیارن، سالی 1 میلیون نفر بیان، 1,010,000 دلار چقدر میشه که بیان تو کشورشون خرج بکنن؟ چه اقتصاد بالایی میشود و چه سرمایه‌ای میاد وارد مملکت میشود. مهاجر بودن رفتن اونجا. من یه دوستی سراغ دارم از اطراف لارستان، چند مدت پیش شیراز بود، میگفت از برکت همین هجرت 3 تا پسر دارم 3 تا دختر، 2 تا پسرام دکترای شیمی از آمریکا دارن. دکترای شیمی خیلی کمیابه. و 1 پسرم دکترای ژنتیک داره، رشته سختیه. چیزی که شیخ گفت لو کان العلم منوطا بالثریا لتناوله رجال من فارس او کما قال صلی الله علیه وسلم درسته. یک نکته در رابطه با علم شرعی بگم. چند مدت پیش خواندم که متفکر بزرگ احمد دیدات، شیخ احمد دیدات به رحمت خدا رفته. شیخ احمد دیدات میشناختید؟ شیخ احمد دیدات کسی بود که مناظره میکرد بین قرآن و انجیل و تلمود. واتیکان رو به مناظره تلویزیونی و ماهواره‌ای میطلبید. زمان قدیم کسی بدگویی قرآن نمیکرد. قدیم هم کسی بدگویی صحابه نمیکرد. شاید خیلی نیاز نبود که زیاد متخصص باشیم، ولی الان دشمنان ما در غرب خیلی باهوش و زیرک و عالمن، خصوصا مستشرقین. پس ما باید به قرآن بپردازیم، به اعجاز قرآن، به تفسیر قرآن، به معنای قرآن، به مسائل قرآن باید بپردازیم تا بتونیم جواب بدیم. تنها حافظ قرآنی که مثل ضبط صوت قرآن بخونه و خودش ندونه چی داره میخونه، امت اسلامی نیاز نداره، چون نوار قرآن هست. و باید سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم بخوانیم و سیرت خلفا و صحابه بخوانیم تا بتوانیم جواب بدهیم، تا بتوانیم از شخصیت هامون دفاع بکنیم. چهره هاشون تاریک نشان میدهند. باید جوانای ما، دانشگاهی های ما حتما بدانند دروسی در سیرت و تاریخ خلفا و شخصیت های بزرگ جهان اسلام، شخصیت های صدر اسلام بدانند تا بتوانند اون چهره ها را اونطوری که خدا گفته رضی الله عنهم و رضوا عنه، لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. صفت سوم عمل توبه. هر عملی باید توبه درش باشه. توبه برای پاک کردن علم عمله. اگر عمل توبه نداشته باشد عمل ناپاک می شود، مثل آفتی به جانش می افتد و خوره می خوردش. توبه هر چندگاه بلکه همیشه عمل رو پاک می کنه که عمل پاک طاهر بشود. توبه لازمه برای پاک کردن عمل. حتی بعد از هر نماز سنت این است که 3 بار بگویید استغفر الله استغفر الله استغفر، نه از نماز خوندن بگویید استغفر الله، از نقصی که در نماز بوده که شاید نمازت قبول نشه. شکر، صفت 4 احسن العمل، شکر در عمل باید باشد. لئن شکرتم لازیدنکم. هر عملی که شکر نداشته باشد مبتور می شود. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. صفت 5 احسن العمل توکل. اونهایی که میخوان کارهای بزرگ و اعمال بزرگ انجام بدن باید توکلشون به خدا باشد. توکل برای چیه؟ شکر برای برکت تولید کردن، توکل برای تضمین کردن.
و من یتوکل علی الله فهو حسبه. 2 تا دیگه مونده تمامه. توکل برای تضمین عمل. یک زمانی نماز خوندن توکل نمیخواست، ریش گذاشتن توکل نمیخواست، اما الان اگه تحریش هم داشته باشید توکل لازم دارید. نماز 5 وقت هم بخونید بازم توکل لازم دارید، زیر نظر میرید. الان دیگه حتی چیزهای کوچک کوچک دینی هم توکل لازم دارید، تا چه برسه به چیزهای بزرگ مثل جهاد، مثل انفاق کردن از این که بترسید فقیر بشید. ما نقص مال من صدقه. و ششمین صفت احسن العمل صبره. عمل کار یک روز و 2 روز نیست. و اعبد ربک حتی یأتیک الیقین. تا دم مرگ باید تلاش بکنید. صبر 3 تا صبر. صبر بر طاعت خدا، هر روز باید صبر کنید، هر شب باید صبر کنید، هر سال باید صبر کنید. و صبر از معصیت خدا و صبر بر امتحان و ابتلا و سختی های زندگی و راه دعوت. و 7مین صفت احسن العمل و آخریش دعا. هر عملی که در اون دعا هست اون پذیرفته می شود. قبل از عمل باید از خداوند احسن العمل بطلبیم، بعد از عملم باید از خداوند قبول احسن العمل را بطلبیم.